یک نکته رو فراموش نکنید. همیشه دستگاه من همیشه این رو اشاره کردم، گفتم مراقب کارگاه های بدیل سازی و آلترنتیو سازی باشید. یادتونه خیلی هم از من ایراد گرفتن، شما به همه شک میبرید، اول شک کنید بعد اطمینان خاطر پیدا کنید. قانون بازیست، بازی امنیتیه، بازی دنیا اطلاعاتیه، مگه نمیبینید؟ چون یه جوانسال به من گفت یک ویدیوی اومده رو یوتیوب، دختر و پسرک نازنینی دارن تانگو میرقصن در اصفهان، ظاهرا در روبروی یک صحنه مسجد. من تانگو خیلی دوست دارم، خوبم میشناسم، چون فوتبال آرژانتین رو همیشه به تانگو آرژانتینی شباهت میدم. اما گفتم چرا حالا؟ چرا حالا؟ من دانشگاه رفتم در اصفهان، همین آقای خاتمی هم اونجا بود، آقای برقعی هم بود، اوکی؟ همین آقای هوشمند عقیلی هم در اون دانشگاه بوده. ما محیط اصفهان رو میشناسیم. این که جشن هنر شیراز نیست. چرا ناگهان دو نفر تصمیم میگیرن؟ آیا برای خودنماییست میرن روبروی مسجد؟ یا این امکان رو اگر هم رفتن، اگر هم داوطلبانه رفتن، این امکان رو به دستگاه سرکوبگر گشت ارشاد، یا به گفته خودشون نمیدونم گشت امنی، اخلاقی امنیتی، اینجور شعارهای تابلوهای ابلهانه‌ای دارن، این امکانو میدن که در رسانه های خودشون بگن اگر اجازه بدید چند دختر و پسر، چند سیندرلا بروند و برخصند و بخوانند، فردا میان و ناموس اسلام رو با خودشون میبرند. حالا متوجه شدین چرا من با تردید گاهی به بعضی از حرکت های حتی به اصطلاح خودجوش نگاه میکنم؟ در همین ویدیو گوش کنید. ما باید اسیر بمونیم، زنده هستیم تا اسیریم، واسه ما رهایی مرگه تا رها بشیم میمیریم. کاش که این دیوار خراب شه. من موافقم دیوار خراب شه. تمام تلاش من در 35 سال گذشته این بوده و همیشه تک نفره، یک دست صدا دارد، این دیوار رو بریزم. اما توجه کنید، دیدید جنبش سبز چگونه باختید؟ هر جنبش دیگری با این ظرفیت به خیابان می آمد، هر جنبش دیگری در دنیا، حتی در سومالی، در آفریقای جنوبی، در ونزوئلا، هر جای دنیا رو میخواید شما روی جغرافیا سنجاق کنید، اگر اتفاقی مثل ندا رخ میداد اون رژیم بساطش جمع شده بود. اما شما باختید. چرا؟ خطاکار بودید. نیمه راه ادعی از همین فرستاده ها، از همین به اصطلاح میگیم مول، M-O-L-E، یعنی جاسوس های زیر پوست، اینجوری بگم، آمدن و به شما گفتن رها کنید، برید روی دیوار بیستید پشت بام ها، به جای رقصیدن شادی کردن بگید الله اکبر، برگردید به صدر انقلاب. شما جنازه ندا رو گذاشتید تو خیابون، رفتید همه شدید خواننده، همه شدید ترانه سرا، همه شدید نمیدونم داریوش، ابی، همه تون، گوگوش، هر که شدید، ستار، شهرام، همه خواننده شدید، برای ندا خوندید.
پس اشتباه کردید. چرا اشتباه میکنید؟ چون الان هم اشتباه خواهید کرد. همیشه میرید یک نیمه دیگر نظام رو میچسبید. حالا میخواد خاتمی باشه، میخواد روحانی باشه. ناگهان ما میبینیم حالا اکبر گنجی کم بود، قهرمان دلاور مبارزات که آمد همه رو به بیراهه کشید با مقالاتش، ناگهان همه به هیجان آمدن که یک سایتی آمده، آزادی یواشکی. آزادی اولا، مبارزه آزادی یواشکی وجود نداره، ما نداریم اتفاقا. تمام حالا بعد اسامی دوستانی که رو فیسبوک من هستن میگم، 180 اکثریت این بچه ها گفتن این یک بازیست. بله گفتن لایک های بسیاری خورده. دوستی به نام دلنواز روی سایت، چرا من جوانها رو دوست میدارم، مثل شما پریتن نمی کنم، من گوش بهشون میکنم. اکثر تفسیرهای من داده هاش همین نسله، البته مطالعه زیاد میکنم. نگاه کنید دلنواز چی نوشته بود. نوشته بود آیا این بازی یواشکی باز بازی اصلاح طلبانی است؟ و بعد اشاره کرده بود نکات جالب تکنیکی، چطور شد در چند لحظه یا همون دقایق اول تعداد لایک ها رفت بالا، حتی فیسبوک یک مهره آبی که من وارد نیستم، من تو مسائل دیجیتالی در واقع در قرن حجر زندگی میکنم، و قشنگ توضیح داده آقای دلنواز این نمیتونه یک چیز ساده ای باشه. بعد من جویا شدم که گرداننده این سایت که به همه زنان سیندرلاها پیشنهاد کرده که بروید حجاب و چادر خود را بردارید در هر نقطه دنیا، در هر گوشه و زاویه از جغرافیای ایران، اروپا، آمریکا، هر جای هست، و این رو روی فیسبوک بذارید، خانمی است به نام مسیح علی نژاد که من به شک دارم، نه فقط من، خیلی ها، بسیار زیرکانه به خارج آمد. بسیار ایشون کسی بود که حتی همه به یادشونه، در فیسبوکش نوشت آقای روحانی شما که از نیویورک برمیگردید بیایید منم ببرید تهران، شما اگر اینقدر این دولت و نظام رو دوست دارید چرا اومدید انگلیس؟ اولا بزرگترین به اصطلاح شاهکار ایشون مصاحبه با شاهزاده رضا پهلوی بود که خطای بزرگ شاهزاده بود، یک اعتبار کاذب داد، چون در خارج از کشور خب ایشون از همه بیشتر اعتبار داشتن، اگه میرفتن با یک خواننده هم مصاحبه میکردن کسی توجهی نمیکرد. بعد نگاه کنید این خانم مسیح علی نژاده فقط مونده بره به آغوش آقای خاتمی، عشق سبز ایشون، اینها چه کارن؟ چی شد یه دفعه مسعود بهنود، ابراهیم نبوی، همه اینا اومدن خارج؟ من همون موقع هم گفتم اینها فرستادن. مسعود نازنین که در بی بی سی اصلا به همه نشون داد، و آقای گنجی که شاهموره ایشونه. پس بنابراین باید هر چیزی رو با تردید نگاه کرد، آرام بهش نزدیک شد، هیجان زده نشد. ببینید این رژیم بخواد یا نخواد، همون گونه که من بارها در برنامه های رادیوی از 1990 92 93 میگفتم، این حتما یک روزی خواهد آمد، عده ای از این مادران، خواهران و زنان ایرانی با روسری های سفید مثل مادران د مایو پلازا که بچه هاشون رو از دست داده بودن، همسرهاشون رو از دست داده بودن، برادرهاشون رو، خواهرهاشون رو از دست داده بودن، خواهند آمد و در مقابل این رژیم خواهند ایستاد. آخر مادران خاوران آمدن، بالاخره یکی هم پیدا شد یک جایزه ای داد. البته این جایزه ها به درد خودشون میخوره، چرا که اکثر این جایزه ها سیاسیه. اما
گفتم سیندرلا ها خواهند آمد. این هفته یک هفته خاصی در جامعه جهانی ایرانیان بود. چرا؟ یک بوسه هنری هم در واقع مانند یک سیلی بود به گوش این رژیم. یک خانم زیبارو هنرمند، خانم لیلا حاتمی، کاری رو کرد که هر هنرمند برجسته جهانی در محافل بین المللی انجام میده. ایشان یک روبوسی هنری داشتن با رئیس فستیوال یا کان. چگونه خانم لیلا حاتمی که در یک خانواده هنرمند به دنیا آمده، حداقل ما پدر ایشون آقای علی حاتمی کارگردان برجسته رو میشناسیم، به یاد داریم، شخصیتی بود برای خودش. مادر ایشون یکی از زیباروترین هنرپیشه‌های ستاره های سینما ایران بود. خب خانم لیلا در کنار چهره های ایستاده بود که شهرت جهانی داشتن. خانم سوفیا لورن بود، خانم جین فوندا بود. اینها خودشون در سن 75-80 سالگی مثل دخترکان زیبارو وارد صحنه شده بودند. این بازی، این رسم بازی سینماست. شما نمیتونید وقتی آقای مخمل باف یک دفعه تاکسیدو میزنه بعد از اون جریان‌های انقلابی، بله یک مقدار شگفت انگیزه، اما خانم لیلا حاتمی چیکار باید میکرد؟ چرا باید میومد از شما معذرت میخواست؟ چرا یک مشت عقب افتاده باید می اومدن و به اصطلاح به عنوان خواهران بسیج بیانیه میدادن که ایشان را بگیرید و تنبیه کنید، شلاق بزنید؟ شما که هر روز شلاق میخورید از این رژیم، شما دیگه چرا از این رژیم حمایت میکنید؟ همون چادری که کردن سرتون به عنوان حجاب اسلامی شما را به بردگی کشیدن، شما حتی حق خصوصی خودت رو ندارید. من همیشه گفتم این مذهب نیست، این ایمان نیست، این دین نیست، این ایدئولوژیه. خانم لیلا حاتمی کار خوبی کرد، حداقل یک پرستیژ به شما داد، حداقل حقش بود که دعوت شده بود. مثل زمانی که آقای خاتمی بود بعضی از دوستان رو می بردن و جایزه می دادن پی در پی به خاطر اینکه اصلاحات رو تقویت کنن، نبود، ایشون حقش بود. بسیارم زیبارو، بسیارم با کلاس هستن. حالا اگر مجبور شدم معذرت بخوان، ما ایشون رو دوست می‌داریم، تأیید می‌کنیم، چرا که حتی چهره زیبای ایران رو به نمایش گذاشت، نه این فسیل ها. خسته شدیم انقدر این در واقع فسیل ها و دایناسور ها در تلویزیون ها ظاهر شدن به عنوان سردمداران ایران. اما مسئله اینجاست، ما چگونه ارزیابی میکنیم؟ این غربی ها چگونه ارزیابی میکنن مسائلشون؟ همین نشون بدین، همین نوشته العربیه، بفرمایید ایشان رو دستگیر کنید، شلاق بزنید. بابا این فرهنگ شلاق رو بردارید، فرهنگ شکنجه رو بردارید، به حد کافی ایرانی ها رو در خیابان ها دار نزدید، به حد کافی در پشت دیوارها به جوخه اعدام نسپردید. چه مهمه چه مرابی داشتن؟ هر چه ایرانی بود شما کشتید با رنگ و قیافه. بنابراین باید ایستاد، باید از لیلا خانوم ها دفاع کرد، از شیک ها دفاع کرد. وقتی من میگم شیک یعنی تفکر شیک، نه لباس شیک، نه گوچی کراود. اما اجازه بدید، چون من برای بچه هام اینو تدمه گفتم، خانم جین فوندا، شما اکثرتون شاید نوجوانا یادشون نباشه. خانم جین فوندا یک هنرپیشه، دختر آقای هنری فوندا و برادر پیتر فوندا، خواهر پیتر فوندا بود. ایشون در پاریس بود، یک دختر سکسی،
فیلمای سکسی بازی میکرد به خاطر این کارگردان رژ ودیم به اصطلاح با ایشون زندگی میکرد یا شوهرش بود بچه دار شد هرچه بود. خانم جین فاندا ناگهان تمام این فیلمای سکسی رو رها کرد و در اوج جنگ ویتنام رفت به ویتنام و تبدیل شد به یکی از چهره ها و پوسترهای جنبش ضد جنگ.